بریم دیفرنسیال رو جمع کنیم. دیفرنسیال جلوی ایویکو باز کردنش که گرفته بودیم ویدیو، خرابیاش هم اون دفعه گفتیم. حالا برای مونتاژش هر قسمتی که لازم باشه میگم چه چیزایی میخواد. مرغ ما چی میگه؟ نگهبانه؟ نه ولش کن، کاری طبیعیه بریم. تخم گذاشته. شفت عوض کردیم، دندش هم عوض میکنیم. گوش دنده نیست کی. آخ برم بوش بگیرم. دنده دارن، این یکی نداره، نمیدونم چرا. خب این دنده بوش نداشت، مجبور شدم برم بوش بگیرم بیارم. بعضی دنده ها مقصد اصلیت داره ولی مدل های دیگه ندارن. چی واقعا جنس با کیفیت و خوبی داره. خیلی وقتا جنس های دیگه، یوری، هر جنس دیگه باشیم، به عنوان مثال این مهره خودش من عوض نکردم. این شفت چی خیلی راحت. حالا اگه هر جنس دیگه ای بود همین مهره بسته نمیشد، تنظیمات کمک اینا انجام نمیشد. مثلا آلتون پار واقعا بی‌کیفیته، ولی چی توی دنده و اینا کارش بد نیست. حالا درسته به اصلی نمیرسه ولی ما هم ازشون پولی که نمیگیریم بگی داری تبلیغشون میکنی. مخصوصا از زمانی که دنده هاشونو با پرس درست میکنن، قبلا دنده هاشونو تراشکاری میکردن ولی الان ببینین دنده رو اینجا مشخصه که این توی قالب پرس درست شده، با فرج درست شده. در واقع از اون موقع کیفیتشون بهتر هم شده. خب این چارچاق خود تعویض نکردم، یه مقدار زدگی ریز داره، اشکال نداره. این چارچاق چپ و راست داره، یه سمت بلنده یه سمت کوتاه. سمت کوتاه بالا میخوره، حالا میرسیم چرا. دنده ها رو بذارم. دنده دشتیاش هم عوض نکردم، یه مقدار پشتشون زدگی داشت، دادیم تراشکار، یه تراش ریزی داشت. همین واشر اگه الان مارک دیگه ای ببندم منو دردسر درست میکنه، با اینکه شفت و دنده همه رو درست کردم ولی این اگه ضخامتش زیاد باشه تنظیم کمکمو به هم میزنه. ولی الان میبینیم که همینجوری میبندم و احتمال خیلی زیاد تنظیم نخواد. ولی اگه الان همین واشر آلتون پار میبستم، آلتون پاره نمیدونم مثل دقیقش چیه، ترکه اگه اشتباه نکنم، واقعا چیز عجیب غریبیه. چارچاق و هوزنگو اگه جنس دیگه ای میبستم اذیت میکرد، ولی این جنس یه تقریبا مشکلی نداره. بدون کاسه نمد جازه، اینا کاسه نمد داره و پمپ. من هوزنگو بدون کاسه نمد بستم تا مطمئن شم. الان این همینجوری مشخصه، تقریبا 1 میل پایین تره چارچاخ ما از این، چون وقتی مهره رو میبندی نباید سفت کنه. این مهره رو که الان من ببندم، این مهرم چون دورش دنده است با این چکنتگیرهای معمولی نمیشه اینو سفت کرد. استاد آچار مخصوص درست کرده براش. چرا باشه اینم انتهای مهره. همینطور که میبینیم خلاصش اندازه است. بله عالی. الان باز میکنم چون کاسه نمد یه ذره هول میده بالا، ممکنه به اشتباه بندازه شما رو. رو باز کنیم، کاسه نمد رو جا بندازیم و درست. کیفیت قطعات دیگه واقعا خراب شده دیگه. الان ما بعضی وقتا میایم همینا رو نو میکنیم، جنسای عجیب غریب، بعد باید بشینیم تنظیمش کنیم.
در حالی که وقتی قطعات نو میبندی چرا باید تنظیم شه؟ این واشرهای ضخامت به قول دوستان خارجی افتر مارکت بعضی جا به درد میخورن، ولی وقتی دیگه داری نو میکنی همه چیزا دیگه به کار نمیاد. این یه پس‌نمد هم میخوره اینجا. کمک اویل پمپ داره. با خشونت تمام زدم جا که حساب کار دستش بیاد. میخواین کمک سالمی داشته باشه. هوزنگا معمولا شماره داره برای که چپ و راست هم دیگه نیفته. اگه داشته باشه، اگه نداشته باشم یعنی فرقی نمیکنه. یه علامت چیزی معمولا دارن، این یکی نداره، پس راحتی. چپ کنیم تا بره سر جاش. اگه مهره رو با قلم چکش بزنین زدگی داشته باشه، بعدن که این قیفی رو میذارین گیر میکنه این لبه‌های قیفی. پس اگرم قلم چکش زدین قبل اینکه ببندین سنگ بزنین حتما تا گیر نکنه به قیفی. گرم شه. برنگو اشتباه دادم. خوب شماره زدم براش، اشکال نداره. حالا یکی رو تعویض میکنیم، بعد باز دوباره بریم بگیریم. باز نشه.
باش نه همه رو. خب یه بربرنگ هم میخوره این کمرش که نیاوردیم، اشتباه آوردیم در واقع. و بعد از بربرنگ اویل پمپ اینجا میخوره، به اونجا میرسیم. اویل پمپ روغن رو از پوسته میگیره میده داخل اینجا، از داخل شف میده داخل کمک. میخواین کمک سالمی داشته باشین همیشه سعی کنین لاستیکای دف جلو و دف عقب یه اندازه باشه و تفاوت دور نداشته باشن، برخلاف دفرانسیال که فرقی نمیکنه تقریبا چون میپیچین. البته اونم تاثیر داره، ولی کمک وقتی که محور عقب و محور جلو یه اندازه باشه سایز لاستیکا خیلی کمتر میچرخه و باعث میشه سالمتر بمونه. این مهرم چقدر روونه، حالا اگه یه جنس دیگه بود همین مهره رو باید میدادیم تراشکاری تا برامون روونش کنه. پوسته رو عوض نکردیم، یه مقدار زدگی داشت، یه مقدار جای میلام لقه، ولی خب ما جای میلا تعویض میکنیم. جایی که قبلا میلای کوتاه رد شده بود میل بلند رو رد میکنیم تا مقاومتش بیشتر بشه. 4 رارم خوردگی نداره، ولی میتونستم حتی 4 رارم بچرخونم و میل بلند رو از سمت میلای کوتاه، ببین علامت داره برای اینکه راحت در بیاد، میتونستم بچرخونمش، ولی خب این مشکلی نداره. هیچی رو از اینجا عوض نکردیم جز واشرهای پشت دنده دشتی که خورده شده بودن. واشرها رو هم تعویض نکردم، فابریک خودشه اصلی هن. دیگه دست نمیزنیم بهشون، حیفه، تا بتونیم هزینه ها رو کم کنیم دیگه. اینو باز کن. جنس این واشران خوبه. جمع کردن این یکم متفاوته با بقیه کامیونا، چون که میل میخوره و 4 شاخ نیست، ذره قلق داره. این 4 را رو میذاریم، دندرم میذاریم، میل بلند رو تنظیم میکنیم بره جلو. همین راحتی حالا 4 شاخ تنظیم میکنیم و کوتاه رو جا میزنیم. اینم از این آزادن دنده بعدی واشر و اینم در پنیون و کرامویل رو یه ذره گرم میکنیم، میزنیم جا، پیچاشو میبندیم به همین راحتی. دو تا واشر تنظیم داره. دنده این یکی خیلی سفت در اومد، ما دنده رو جا نمیزنیم چون بعدا باید باز شه.
گوشه رو چیکار کردم؟ گوشه رو اونجا گذاشتم. بیا یه دنده رو نمیبندیم تنظیم کنیم، بوش میبندیم. خیلی دنده سفت در اومد. تکه جا نمیره، باید برم چجوری اندازه زدم. خب کپه هاشو من سنگ زدم، یه مقدار بردم پایین، سوهان سنباته زدم بردم پایین تا تنگتر بشه کپه و کنسا سفت وایستن تا جایی که مهره را بده. حتی میتونین مهره رو تراش بدین کم کنیم، ولی خب این احتیاجی نیست. من چون میدونید مهره ها رو شل میذارم، مهره راحت بسته میشه. قبلا تنظیماتش رو کلی گذاشتیم، چند ویدیو کامل راجع به تنظیمات توضیح دادم، الان فقط مونتاژش میکنیم. میتونین حتی از رزه وردارین، مهره رو کوچیک‌تر کنین، اینو ببرین پایین‌تر. ولی این الان کافیه. چند صدومی بردم کپه رو پایین. نگران دو پهنی و ایناش هم نباشین، هیچ مشکلی نمیخوره. بریم ببندیم بریم. ایناش این مال این وره این طرفه. پنیون رو بستم، صفر کردم، بستم پوسته ها رو به هم دیگه. ممکنه بین این دوتا پوسته واشر باشه، قبلا گفتم برای چه کاری هست اصلا واشرها دیگه. الان برای تنظیم دیگه در واقع. شارت فقط تعمیر رسونیم. نگاه میکنیم ببینیم رزوه سر جاش وایستاده و مهره رو میبندیم. حالا اگه مهره یه ذره سفت باشه من پیچای آلنی رو شل میکنم، ولی فکر نکنم نیازی باشه به این قضیه. همینطور که میبینیم با این که من کپه رو سفت کردم بازم میبینید مهره اندازه‌شون اولش متوجه شدم که خلاصی داره. جنس مهرم خیلی خوبه، به خاطر همین زیاد اذیت نمیکنه ما رو. این مرحله فقط کرامویل رو تنظیم میکنم تا برسیم به بعدش. مهره این ورم خیلی راحت، حیف که دوربین اون ور نمیبینی. ندید از من قبول کنین که راحت داره بسته میشه. پیچا رو صفر نکنین دیگه اول کار، نیازی نیست. تنظیمش میکنیم که مهره راحت باشه. من اگه اینا رو صفر کنم ممکنه مهره سفت بشه و اذیت میکنه، کنسا سفت بشه راحت جا به جا نشه. شما نهایت اون خطایی که به شما بده 2 صدمه. 2 صدم توی 10-15 صدم 20 صدمی که خلاصی میدیم به این کرامید پنیون چیزی نیست. کمترین خلاصیه کرامید پنیون هم 8 صدمه و تا البته غیر از سواریا و حالا دفاع کوچیک 8 صدم برای روغن کاریش باید خلاصی بدیم. البته این 15 صدم فابریکش. چش زدم مهره رو نمیره. متاسفانه چون کنس خورده شده بود، مهره خورده شده، مهره نوع اون ور که میبندم یه مقدار اذیت میکنه. الان یه ذره آلنیاشو شل کنم. اینقدری نیست که رزوه به رزوه بشه دیگه. رحمش خیلی راحت. ببینید یه ذره شل کردم کار چقدر راحت تر میشه. حالا اگه صفر کرده بودیم باید با قلم چکش و آچار و بکس میافتادیم به جون این مهره تا
بتونیم ببندیمش. روش تنظیمم قبلا گذاشتم دوستان، هر مدل تنظیمی که با ساعت با کاغذ، ولی همونطور که قبلا هم گفتم من دیگه هیچ روشی رو استفاده نمی‌کنم، همینجوری از روی تجربه میفهمیم که آیا درسته یا نه. بهترین کار اینه که ساعت بذاریم، ریسک رو قبول نکنین دیگه شما. خبر؟ سلام اولا خوبی؟ جان؟ با اجازه. خب زیادی کم شد. عادی جی سن چون شوخی جواب کنید سر میگیره گریسم میزن، حالا رنگم میزن. یه چیزایی هست آره. چیزایی برای همه ببریم بندازیم بالا. حتی پیچا رو صفر میکنیم دوستان، پیچا رو صفر میکنیم قشنگ تمام میکنیم و میبریم میبندازیم بالا. دیگه الان پوستا رو از هم دیگه جدا میکنیم، پنیون رو باز میکنیم تا بریم بالا راحت تر بشه انداخت. قفلای مهره ها رو هم میندازیم و پیچالونی ها رو هم خوب صفر میکنیم. دنده قفل کنه که گذاشتم اینجا، پلوس رو جا زدم. تو این مدل نمیشه شما دنده رو بزنی رو کل گاوی، پیچ ببندی، باد بگیری، هیچ کاری نمیتونی بکنی. باید روی پلوس بزنی جا و موقعی که میزنی جا دو شاخ رو رد کنی دور دنده. یه ذره قلق داره ولی خب. مرتضی جان روغندونم بیار داداش. این شفت که از دفع عقب اومده، اینو باید موقعی که کمک رو میخواین جا بزنین یه نفر گاردون رو بده بالا، این اینجوری ببینیم وزنش افتاده پایین جا نمیده. باید این ذرم لغو شده که حالا از اون ور نگاه میکنیم اگه روغن نداده باشه مشکلی نداره. بده من روغندونو. خب بریم ببینیم.
از اینجا بعدش یه ذره راحت. شاخو یادمون رفت. اینم از دو شاخ. به این راحتی که دیدی نیست ها. تصویر راحت دیده میشه. یه چند تکونه میشه. امکان نداره با ما باشه ها. اینم الان روشن میشه. اویل پمپ رو میذاریم، این لبه داره، اویل پمپ خودش هم میبندم، سالم بود. اینجا میخوره، یه فیبر فنر هم این بالا میخوره که وقتی میچرخه حالت ماه ستاره است دیگه، میچرخه روغن از اینجا داخل این سوراخ اینجا هول میده داخل قیفی و میره داخل کمک. اینجا میزن. مرتضی فیبر فنر اویل پمپ داداش گذاشتم رو میز. آره نوعه ها. باز کن نگاه کن. کاس نمد شفت ورودیه اون احتمالا. من فیبر فنرش اینم رو به بالا میزنم که راحت بره داخل قیفی، حواسم باشه. خب اینجوری ته کمک میاد روی این و بربرنگ میخوره اینجا.
نده. کجا بودین مگه شما؟ دنده خدا کنه راحت بره جا. داره میره. چسب لاک. مهره 65 بوکس 65.
60 میخوره. اینم از این دوستان. مثل همیشه موفق باشین. لایک هم که اگه تا اینجا اومدین و نزدین که دیگه چیزی ندارم برای گفتن. موفق باشین.